ناصبی کسیه که دشمن اهل بیت علیهم السلام باشه، اهل بیت علیهم السلام رو بد بگه، یا شیعیان اهل بیت علیهم السلام را به خاطر اینکه شیعه هستن، به خاطر اینکه دوستدار اهل بیت علیهم السلام هستن، اونا را دشمن بدارد، با اونا دشمنی میکنه به خاطر شیعه بودن. این ناصبیه. خب و دجالیه که نه، دجالیه اینا عوام دجالیه، اینا برای امام حسین از مجلس میگیرن، گریه میکنن، سینه زنی میکنن. اینا نه دشمن شیعه هستن، نه دشمن اهل بیت علیهم السلام هستن. اینا فقط جاهلن، گمراهند. خب آره، من منظورم این سران بود، یعنی اون علماشون، مراجعشون، بزرگان، نه عوام. اونا علماشون بزرگان غاصب حق دجالیه. اهل بیتن، یعنی غاصب حق اهل بیت علیهم السلام، غاصب حق چون اهل یک بیت علیهم روایت السلام. از امام باقر علیه السلام هست. گمراهند، مردم را گمراه میکنن، ظالمن، آدم کشند. و اینا، این دشمنی اینها با اهل بیت این چنین نیست که در دلش مثلا از اهل بیت علیهم السلام بدش بیاید. مثلا شما اگر ابوالقاسم خزعلی را بگیرید یا آقای جوادی عاملی را بگیرید، این مثلا از نسبت به امام جعفر صادق علیه السلام نفرت داره. من فکر نمی کنم این چنین باشه، اما اینا ضررش به اهل بیت علیهم السلام میرسه. اینا دشمنیش با اهل بیت علیهم السلام به این طریق که به اهل بیت علیهم السلام زخم میزنن، عملا از این طریق مسیری که رفتن خلاف اهل بیت خود علیهم السلام.